فرض کردیم که ابوبکر نگاه که ابوبکر صبحان شما چی کنین؟ شما مسئله تون حل کردم که آدمی که گفتم ابوبکر صبحان کی گوش کنین؟ تو مرنوش. فرض کردیم که جسم در همواره دو چنکه حرکت میکنه تیر x و y سرعت ابتدایش v0 تحت کنجی که تحت همون پرتوانش نسبت به افق یکم الفا. فهموها مثلا؟ انا که نگاه کنین ما دو تا قانون هم نویسیم. قانونی وابستگی کوردینات ها x هسته y هسته. یکم چیزی که باید قید کنیم یه که شتاب در تیر x چیه؟ شتاب در تیر x برابر به 8 تا برابر f تقسیم m از بس که در تیر x در ان همی سمت یکم قوه تاثیر نمیکنه و تنها قوه mg در تیر y تاثیر میکنه. یعنی شتاب در تیر y داریم. در تیر x شتاب برابر 0 در تیر x که شتاب برابر 0 باشه پس سرعت در تیر x چیه؟ دومیه. فهمو؟ انا که نگاه کنین سرعت که دویم باشه قانون x از تی اما معادله حرکت راستخطی منتظم میگیرن. راستخطی منتظم معادله حرکت منتظم x برابر v x t. ما نقطه ابتدا همین نقطه پرتافتن انتخاب میکنیم برای همون x 0 مون 0 x برابر v x t میشه پروسته. برای چی v x t ات کار تقسیم 2 نداریم برای که اما چیه 0. فهمو؟ انا که رفتیم y مون چی میشه؟ y مون برابر میشه با انا y موندم و v y نمینویسیم v0 y مینویسیم برای که ولی عبر عمومی مینویسیم y برابر v0 y t پلوس a y t کوادرات تقسیم 2. فهمو؟ انا که رفتیم نگاه کنین یه بار دیگه y برابر v0 y مون چی میشه؟ نگاه کنین اینه v0 x ای اینه v0 خ ای اینه v0 y ای اینه الفا v0 y. نگاه کنین نکن v0 x کاتتی با کنج چسبیده ای با کنج الفا چسبیده ای v0 y باشه خیلی پارالل بود چون همش موافق قاعده پاراللوگرام اینجا مقابل کنج الفا میشه برای همون v0 x تقسیم v0 چی میشه؟ v0 x کشید کوسینوس الفا v0 y چی؟ سینوس الفا. پس جمع نویسیم که v0 x برابر v0 کوسینوس الفا v0 y برابر چی؟ v0 سینوس الفا. y مون چی بود؟ برابر v0 y t جمع a y t کوادرات تقسیم 2. با a y که قید میکنیم که a y نگاه کنین تیر y که ما با بالا روانه بود تیر y که ما با بالا روانه بود ژیمانش تو وقتی آزاد با پایان یا که وابشه قوه mg که تاثیر میکنه با پایان روانه برای همون a y برابر با f y تقسیم m f y مون مینوس mg مینوس mg تقسیم m میشه مینوس g. اینجا میمونیم y برابر یه بار دیگه v0 y t پلوس a y t کوادرات تقسیم 2. اینجا میشه که y برابر v0 y مون میشه v0 سینوس الفا t مینوس برای که y مون مینوس g t کوادرات تقسیم 2. فهمو؟ شما گوش کنید رو تک انا که مثلا میمونیم یکم مدل رو مینویسیم مدل در تیر x برابر v x t v x مون چی بود؟ v x مون v0 x در دل کجا برابر کو v0 x مون v0 کوسینوس الفا y مون چیه؟ y برابر v0 سینوس الفا t طرح g t کوادرات تقسیم 2. تک او تیجا تراود منابره انا که شرط نمونیم مثلا نمونیم فرض میکنیم که چی دو دگیه همی v0 قطعی الفا دو دگیه یه بار کار کرده دیم l اش چکل میویم l اش تاو l اش تاو چند l دوری مکسیمالی پرواز فرض کردیم که اگر همی آزی
اش ماکسیمالی ال ماکسیمالی اینجا ایکس اینجا ایکس این هم اینجا ال ماکسیمالی میشه و این اینجا اش ماکسیمالی فهمو اینجا راست باشه اش ماکسیمالی انا که فرض کردیم که وی نول قطعی الفا معلوم ال اش تاوای افتن در کل یکم ای هم در آسان یافتن تاوای وقتی عمومی پرواز برای چی برای یافتن انامینو معلومه برای یافتن ال اش تاو ما شرط میگذاریم شرط های کناری و شرط های ابتدایی را بعضیش هم میگذاریم سر از یافتن انامی جواب آسان نگاه کنیم فرض کردیم که وقتی که وقت با تاو برابر میشه یعنی وقت به همون آخرون وقت برابر میشه با وقتی هفتش برابر میشه با وقت عمومی پرواز برابر میشه میبینیم که در آخر چیه ایگری که دیدین نجا ایگری داریم در آخر چی میشه ایگری مون برابر نول ایگری مون برابر نول هم در اول نول هم در آخر نول خیلی در اول نول بودنش با ما هیچی نمیته چی برای که وقتی که ما در وقت مونده نول میمونیم یا کنیم وقت در نول میمونیم ایگری اتوماتیک نول میشه انا وقت مونده تاو هم مونیم باید ایگری نول شود فهمیدین نه انا شرطای کناری میگن نگاه کنین یعنی هنگامی انمی شرط اجرا شدن ایگری مون چی میشه نول نول برابری و نول سینوس الفا ضرب چی تاو ها مینوسی جی تاو کوادرات تقسیم 2 خیلی معادله را به تاو تقسیم میکنیم چی میروه ایره ای طرف میگذرونیم پیش نول جمع میشه برای همون ایره ای طرف میگذرونیم و نول سینوس الفا برابر میشه با جی تاو تقسیم 2 که همجا تاو را بیاویم تاو را بیاویم نگاه کنین قطعی تاو جی تقسیم 2 داریم برای که نه تاو قطعی یک تاوی رفت فهمو انا که تاو اگر بیاویم قطعی جی تقسیم 2 داره جی تقسیم 2 این طرف که اومد 2 تقسیم جی میشه یعنی 2 و نول سینوس الفا تقسیم جی 2 و نول سینوس الفا تقسیم جی این وقتی عمومی پروازه با واسطه الفا و نول معلوم کردیم خیلی جی دومیه انا اکنون ما بلندی ماکسیمالی را افتم بلندی ماکسیمالی را میتونیم خیلی بیاویم بلندی ماکسیمالی را میتونیم خیلی بیاویم تک بیا یکم ال بیاویم ال یک شرط دیگه میگذاریم انا میجا نگاه کنین انا می شرطی که ما گذاشتیم کو گوش کنین نگاه کن وقتی که ت با تاو برابر شد ایگری نول میشه ایکس مون چی میشه انا موافق انا می شرط ایکس مون با انا ال برابر میشه می نویسیم اوزه ایکس هم یافتن آسان شده دیگه نگاه کنین ایکس مون ال شد یعنی ال برابری و نول چی و نول کوسینوس الفا ضرب تاو تاو مون چیه تاو مون 2 و نول سینوس الفا از یافتیمش سینوس الفا تقسیم چی جی انا که برابری و نول خطی و نول کوادرات میشه خیلی 2 کوفیسینت یک می نویسیمش 2 و نول کوادرات سینوس الفا کوسینوس الفا تقسیم جی میتونیم که هم خیمون فرمولا را الفا و نول مود معلومه ما یافتیم الا میتونیم این خیمونه میتونیم کم ترک چکنیم یک نه مرکب تر نه مقصد تغییرش بدیم با واسطه ifاده های هم تریگونومتری تغییرش بدیم و نول کوادرات تقسیم جی را میمونیم و نول کوادرات تقسیم جی و نول کوادرات تقسیم جی 2 سینوس الفا کوسینوس الفا میمونه 2 سینوس الفا کوسینوس الفا میشه که سینوسی 2 الفا این خیلی با فیلم که خشوتر میتونه سینوسی 120 گرادوس مثبت یا منفی کی میدونه که سینوسی 120 گرادوس باید منفی نباشه برای ال منفیش ده نمیتونه یا کی نمیدونه ممکن که مثبت یا انا فرمولا برای درازی انا که ایگریک بلندی ماکسیمالی را خیلی میویم نگاه کنین راهی قین قطعی بره راهی قین نه و راهی که متماتیکش کم تر چی میشه قین تر میشه نگاه کنین شرط میمونیم انا میده فرمولا چی بود مینوسی جی ت کوادرات تقسیم 2 انا نگاه کنین هنگامی مبین در رسیدن جسم در هم نقطه بلندترینش وقت هنگامی وقت برابری وقتی پرواز تقسیم 2 شدن در نیمی وقت
جسم در کجا قرار میگیره؟ در نقطه بلندترینش در انمو y برابری چی میشوه؟ h میشوه. h ماکسیمال نی. فهمو؟ اینا نگاه کن. نگاه کن. تمام وقت پرواز تاو ها؟ Значит, این اینجا نیم تاو تقسیم 2 اینجاش تاو تقسیم 2. اینجا نولای. وقتی ما وقت حساب کردیم وقت ما رفته سه تاو تقسیم 2 کشید y برابر چی میشوه؟ h میشوه. فهمو؟ tak. این شرط فهمیدین؟ انا می تاو تقسیم 2 را ما وجه میدونیم که یکی تاو مون چیه؟ 2 v0 سینوس الفا تقسیم j تاو تقسیم 2 مون v0 سینوس الفا تقسیم j برای که دش وجه اختصار میشوه. انا می در جای ت که اینجا هست تایکون فرمولا ده. میمونیم تاو تقسیم 2. نگاه کنین. y برابری او y برابر چی؟ h شید. h برابری شو نگاه کنین. h برابری v0 سینوس الفا ضرب چی؟ h برابر v0 سینوس الفا ضرب تاو تقسیم 2. تاو تقسیم 2 من چی بود؟ 2 v0 سینوس الفا تقسیم 2 j. این ای خودش؟ این همی چیز؟ خودش چیه؟ تاو ای. این ای تقسیم 2 میشود 2 بعد اختصار میشوند. v0 سینوس الفا ضرب تاو تقسیم 2 مینوس j تقسیم 2 j تاو کوادرات تقسیم 2. نگاه کنید چی میشه؟ j در جای ت ما چی میمونیم؟ این همی ت کوادرات مونه. ت کوادرات در جای ت موندیم تاو تقسیم 2. فهمیدین؟ دالشی h برابری v0 خطی v0 چی میشه؟ v0 کوادرات سینوس خطی سینوس کوادرات الفا تقسیم چند j؟ 1 j مینوس j تقسیم 2. نگاه که بچه گپ نزد. j تقسیم 2 تاو مون چی بود؟ تاو تقسیم 2 مون وجه v0 سینوس الفا تقسیم j ای. v0 کوادرات میشه سینوس کوادرات الفا تقسیم j کوادرات. 2 نداریم. فهمیده نه؟ او انا j با ای میروه با می نویسیم که h برابر چی؟ میتونیم افکر کنیم. بیو میبریم v0 کوادرات سینوس کوادرات الفا تقسیم چی؟ j اول بسینک بسیمسیس v0 کوادرات خواست هم میکشویم 1 مینوسی. نگاه کنید v0 کوادرات سینوس کوادرات الفا تقسیم j داره. میریم اینجا 1 تقسیم 2 موندگیه. تمام. 1 تقسیم 2 نکه خب کنین ما کی میگه؟ اونو بچه کار کردن کو 1 مینوس 1 تقسیم 2 چی میشه؟ 1 مینوس ولی خب کنین همه نگین. 1 مینوس 1 تقسیم 2 یعنی 1 مینوس 1 تقسیم 2 چی میشه؟ ای بچه 1 تقسیم 2 چیه؟ 0 از 1 مینوس 0 از 5 اولی بیستی نه بچه 1 مینوس 0 از 5 یک سوم داری 5 دیرم شما را میتی چند سوم میکنی؟ 0 از 5 0 از 5 کسر قد بنایسیم چی میشه؟ 1 تقسیم 2. فهمیدین؟ یعنی برابری این اینجا 1 تقسیم 2 شید. او اینجا فقط 2 میگیره پیشیده. تمام. v0 کوادرات سینوس کوادرات الفا سینوس کوادرات الفا تقسیم چی؟ 2 j. انا ای ifade برای h ای. فهمیدین؟ انا که میریم دالشی کار کردیست است؟ ایره فهمیدین؟ فرض میکنیم که انمی موضوع کم تر میستیم. یک مسئله بود که در بلندی h سرعت چه بیاوینه؟ بیا خواهی سرعت ابتدایی معلومه مسئله کم تر آسان تره. من پروسته برای که شما را بفهمم فهمیدگی نمیره. v0 با سرعت ابتدایی v0 تحت کنجی الفا پارت افتن جسمه سرعت جسمه در نقطه بلندترین تراجکتوریش بیاوین. نقطه بلندترین تراجکتوری ده سرعت جسمه بیاوین. این ای x. خیلی فرض کنیم که رفت انا همجا ده سرعت جسمه بیاوین. v انا همجا سرعت چه بیاوین. چکر میشه؟ نگاه کنیم بنویسیم. یکم پیش از همه سرعت در دل خواه وقت چه خیلی نویسته میشه وقت که سرعت در افعال حرکتی افته میشه وقت شروع نگاه کنیم.
سرعت برابر می شود بر ریشه کوادراتی Vx کوادرات جمع Vy کوادرات. در دل خو نقطه تراژکتوری هنگام تحت کنج پرتافتن فهمیدین نه؟ امیرا می نویسیم. فهمو؟ اگه نگاه کنین. اینا می دونین نه یک جا اومد. تمام بدونید. نگاه کنین. انا که در این نقطه ما چی با گفتم برای که آسونه. چی با برای Vy داریم همینجا. پورا تمام سرعت به سمت تیر x روانه برای همون Vy برابر 0 پس V برابر می شود با چی؟ ریشه Vx کوادرات پلوس 0 برابر Vx برای که 0 شد همینجا Vx داریم این اجازت داریم نگاه این اجازت است اگر سرعت را این سرعت باشه همین بعد کامپوننت تجدید میشه Vx و Vy لیکن در اینجا هم Vx خالیه فهمو انیق این فهمیدم چی با Vx میشه انا کجا Vx که یافتیم تمام چی می سر زمین هستیم که V0 کوسینوسی الفا فهمو انا که گفتگی باشه که بعد تست ثانیه حرکت سرعت چه بیابیم چه خیلی میابیم بعد تست ثانیه رفتیم نه نگاه کنیم ایگریک نگاه کی ابوبکر نگاه تحت کنج الفا پرتافتن V0 قطعی V0 تحت کنج الفا بعد تست ثانیه وای در ایجاه در دلبوج باشه فرق نداره باید ما سرعت چه بیابیم سرعت فهمیدین نه یکم با می نویسیم امورا V برابر چی Vx ما ای وقت وابسته هست کی میگه نیست برای V0 کوسینوس الفا یگان ت داره نه Vx ما ت نداره V0 کوسینوس الفا بیا Vx ای خیلی میکنیم باز بستین اینجا می نویسیم یکم چی Vx کوادرات جمع Vy کوادرات از بس که ما را گفته است که V0 معلوم الفا معلوم بعد تست ثانیه هم سرعت بیابین همین چیزا معلوم ما چیکار میکنیم نگاه کنیم ما میبینیم که Vx Vy از وقت خیلی وابسته‌اند چه بنویسیم وابستگی سرعت ای وقت سرعت در حرکت ثابت فرض کردیم x ها خیلی با سمت تیری با Vy چی؟ برابر V0 y جمع y ت نگاه کنین از بس که Vx برابر V0 x ای r 0 جمع 0 x 0 Vy برابر V0 y پلس y مون مینوس جی بزن چی مینوس جی ت دیدین یعنی Vx مون انمو V0 کوسینوس الفا میمونه Vy مون چیه V0 y مون V0 سینوس الفا مینوس جی ت انا Vy مون وابسته به وقت تغییر مییابه فهمیدین نه نگاه کنین اکتر V را مو باید ببینیم V برابر اون کوادرات Vx کوادرات جمع Vy کوادرات شما فهمیدید نه انیق ای بچه انیق فهمیدید نه بود V0 کوسینوسی الفا کوادرات جمع Vy کوادرات V0 سینوسی الفا مینوس جی ت کوادرات ریشه تا آخر میبریم اگه نگاه کنید تمام میتونیم که دمی درن ما نمیبریم جوابا ها نگاه کنید با اگر همی ت حالتی میشه که در کدام حالت و با Vx با و پورا با Vx برابر میشه در حالی که در او بالا کو تراژکتوری او در اش ماکسیمالی دکو انا V0 سینوس الفا با جی ت برابر میشه فهمیدین نه کی فهمید اگر ای با ای برابر شوه ای یک بگیریم 0 میشه کو 0 کشید اینجا 0 میشه این همی چیز میشه با V ما فهمیدین نه یعنی V0 مینوس جی ت V0 y مینوس جی ت ما 0 میشه انیق اگر ت با تاو تقسیم 2 برابر شوه فهمیدین ایرا انا که ایشه در خونه خودتون کار میکنین ت دودگی نباشه و اش دودگی باشه فرض کردیم که V0 الفا اش دودگی فرض کردیم که V0 قطع پرتفتن تحت کنج الفا جسمه در بلندی اش سرعت شه بیاوین فهمو؟ او گنده آسونه بعد کار کنین در خونه نه در لبوی اش در اش مکسیمالی باشه آسونی بعد این همیه نه که در دل خو اش و دم ته در چی مدتی وقتی که ما نمیگو جواب میبروه فرق نداره که وای این
مثال وقتی خیلی این ایجاده یا کی ایجاده فرق نداره و جواب هم ببره. ولی این تر گزارش میکنیم باید شای خانگی میشه کار کنید. اگر خیلی نتونستیم با ما کار میکنیم میفهمونتون تا امروز چی را علیم پدر نصیب.